سلام. سلام. سلامتی ممنون. سلامتی. سلامتی. یه خورده سرتار شرزه هزونه. ها. جوی پرله زنگ کنم رای اوین. باره آیت می‌کنم. سخت زن شدن شد. نریزه اینو. سخت. دستم یخزه. یه دنیشه بونو ریتو. من که آخر همزن خواهم همون دوش همون اینجا لسه رفتی و دین تو دست. من برندم بازه سازم بازه بان دعوتی. این چطوره بان باکو مری. روزی نیسته چند کنم. This one. ولی دیگه طرف هم برو کن بار انظور علیکم شد از نظر ما دوباره این خرابه
بخوام براتون خسته بیم. آره خسته کنی. ماغذن هیچ وقت دوگیم من بده. چرا؟ من خیلی زخم می‌کنم. من زختی بیا. Ja, zo. Ja, zo. خورده خسته بخوام خیلی اضافه برم صبح تا نمیستم فقط این نتویزی کنم تا بعد برم یه مرغی توپ اومده خیلی تخم مرغ موقعا هیرن دوباره تخم زنن رونه همه شکلا هی خرابش برم بزنم شغل هم سرد بشه چون مرغ باید یه جا جمعی بود که تو زیرش به دنیا بیام حالا باید برم یه خورده چای بعد برم تا یه همسایه خورده چای بیام و بیام بزنمش داخل اونو باید جای جمع بود میخوام جای دیگه نرم باید بیام بزنمش داخلی این کنم آزاد کنم بزنمش داخلی و که زوزیرش راستی چند همسایه تلفن من برام خدا بفته خدا بیامرزش سلام علیکم
موضوعی رفتی داد میخواد خسته بدر کن بودم کنم خالی شدم کن نشون من انباری مادر بزرگ نشون انباری مادر بزرگ اصلا از بیایت هم بگو شو برو بالا تو شو این بهتر هیچ شو نیست اینجا خالی کنسش مرغن گناه حیوان بده مسلمان خفیف داشت بس حالا استنبلی بی یارمش خشم بسم الله کار بکنم نه واسه خوش کپی نیاده نیست من موقع خواستم خواهیم بوم شده برای آن بوم استش سلام خوبی؟ خوبی؟ این همه خطه خردی او کدام بخردی چی؟ Dit aanvat چدی؟ Dit aanvat چدی؟ رفیقه چی؟ یه چه رفیقه چی پیهلی برای هنرشم ممکنی؟ نکن من شجت داشتم من همیشه شجت دارم تو رفتی کوره همون چدی من بدبخته بسیده منی بدبختی اینی خطره کردی؟ افرانه بزن کوره رفتی کسی نچدی بخور هم راست بزن این مخندم نیایی کوری تنه خود چدی یعنی رفتی کوره همون چدی رفتی کوری تنه چدی خطت آنکار چدی ریش دیدی سی خود خنه تمیز چدیه مخند رونه کور رفیقه دیگه چه رفیقه چه تنیلی برهونش یه رفیقت چیه؟ یه بچه شهرستانه خب میای همونم چیه؟ می ایام میخوای که تو ایران با هم این رفیقت نشون ببری؟ همونم چیه؟ این رفیقت چه ترهونش خطه شوری این رفیقت تمیزی کنی سیکم مش چه دارم همزه مش چه دارم این کاجایی تیتسی کنی تیتسی کنی حقیقت من بگو همزه من پنهون مکن بری بینی نیمه تیگم بری بینی تیگم بری بینی حرف نزن بری بینی همزه
واقعا رسیدگی کن بره خانچی جاش درست کن. چش ناراحته. آماده. من که تو جریانیه ولی فعلا این نبودی 100% نبودی. آشتی که من تا 100% نبودی هیچ در موردش با فاطمه خان هیچ صحبت نکنی. بستگی داره آقا سنپور بستگی داره جریان تو چه بود منی تنقلت بران چه کسی فاطمه نخانه یه مشتریه خانواده خوبیه جا و جو همه چی داره ماشان رفتم خونه شد یکی بیاده دوری داره تقریبا یه 35 سالش یکی بیا خواستگاریش تو 35 سال خدمت 3 سال زن به 3 ساله بتنی که از اون سیتنه بسیار نه بسیار که نه به شرایط بهتری میخوام فعلا فاطمه خانم هیچی نفهم حالا یه وای صدا کن الان تو میفهم دا 12 سال خود نخواه بفهمی نه میفهمه خانه پراتو کم خواهش دیکنم اگر بیننده ایچی نظر راستیش مفهوم فاطمه سواد نه یعنی تو خود این قصد داری؟ در حالی که فاطمه خانم من هر شرایطی پشت تبی الان شاهد همه درد فاطمه یوم ای قصد سختی ای قصد زحمت اوسه در حقش ای تو رو بود این ما کار کنم چه راضی نبود فاطمه خانم امکان نداره آقای سنپور دوست دارم. سوالی رو بوشید چون نه هیچیش نیست استضافه نبره یه هم عادته در مقابل مادر حرف راست بزن حقیقت همه بگه من عطسه جدی هیچی که نمه کرمیه چی کنم؟ سیزا حقیقت همه نگوی مادر خود در چیزی هم دام مادر سر مرغ تا بچه سر مرغ بگه مرغ بجه چای جاورداری مرغ بجه باید سرش رو پوشی مرغ بجه نگام حقیقت همه یه بگو چیزی را بر سری مرغ دمی این کلار همزه یعنی چه؟ هیچ نه او پتونه بوالو مرغ دیزگان در ایو همه مادر؟ دیزگان میدی رو ایو؟ دیزگان میدی مادرش بگیرش تا این ایچی سرش ها بر کتاب روی؟ و بله شده چه سیده تو الان به هیچ بلند نیستی اون موجه بجه نیزویش میدونی؟ مرغ تو اوزان آویدا واسه پوشه و تاسه تا خوال واسه نه یه روش عادت کنه ده خشیاسته اونو دیگه از سرد بی اصلا نیت از زنبه سر که پومه بی اصلا نیت از تکون بخیلی شو کنه گناه داغه داشت نوردم شد باقی دشتونه چه شکلی نه اینه تازداشون گرمتر دیدم شما نستم قابل من یه چیز میمونه نه آده تام نه میام حالا آقا حمزه امکان داره سیش بکن اگه نگم هیچی در موردو اشنه شام به خاطر خوش سیش مگم ناراحت مو بود چون که انکه من واقعا باید سیش بکن به خاطر یه سیش نگم که دونم ناراحت یا بود چون دونم واقعا فاطمه اصلا حقش نیست و چه اینقدر مثلا ظلمش بود الان خوش اینقدر ناراحتی داره یه همه بخوام دختر درستی شده بسونم ولی من فکر کردم گفتم خواهی نار من فامیل دوباره ازدواج فامیلی خواهی نار غیبه او بهتره آقا سنپور حالا هیچی مشخص نیست فعلا خانه تا اصلا از نظر من اصلا و همچه موضوعی فکر نکن قبول نکن برای ما ما از سیش نگم و یه شرط سیش نگم چون میخوام ناراحتش کنم تو چون ایبیناس قد ناراحتی بود اصلا ما در بزرگی کار کردن اصلا اشتباه از نظر ما چه وضعشه سیسیش که تو فاطمه نه درچ میکنی یه خیلی فیلم که بیبی نیگری هم
آقای حسین پور. اعتماد من لوری من دارم با تو با خوبی حرف میزنم. آقای حسین پور من وظیفه من انجام برم. من فعلا چیزیش نگم. این نظر بیننده چیه صفات من اصلا نخونش. یکی اون یه چه سی تماسی رو خاص با فاطمه تلفنی حرف بزنه همش بحثش فرقی کنه. یه مشتری ایرانی داشته بود، بیننده ایرانی داشته بود، بخواه مستقیم با فاطمه حرف بزنه منش دماغ قصبت نیست. ولی اگه ماله و هم بروین سکر گم شیشه تا چیز گم هست بسیره هست. بهم دانه دستمال خالیمه دارم به نرسی کاری کنم با خوی خورده بسیده برم سی خونواده. ایزگامه برم تا سری نیزگام کنم. بیا ما در بزرگ و آرزوت رسیدی؟ والا با خدا جاری حامله بشه من همچنین غلطی نخونی داشتم وقتی حامله میشم مجبور تا حس میخوای نوه و بطن بویم به چه نیزگی مانه؟ برای ایزگام نگاه نیزگام کنم؟ حالا دست دل برای اون مردم قبول چه دن دست دل یه همه آرومش بکن و چی نیای سر خونواده ایو مریا ایو نه خوشخونه همه چی داره سرچشی و حکم و یه بیشتر سرچشی کن اگر ده قوی ایزگامه بیارم بروسه تو تا با خوبی حالا بیاشو اگر چی ای کار نوابی باید پیچو نبودی مطمئن میابو اون چه خیلی من دوست داره خیلی خاطر میخوام شکل سر قبول نیکی جریان روشو گفتم گرد خون خونه داریم زندگی داریم نیریم دختمون بیام خونه زندگی کردم همینطور بیرم مغازه بیام تا زمانی که به صدا رو بیم او صدا الهی شکنم خیلی هم دوست نداره که ویدیو باش بجرم خیلی هم دیگه یه ده هفته قرار کنم خود برای خاصی روی کارش انجام دیم اون رو مشه هر دشکنی هر دستوری بعدا اون رو باید زندگی کنم تا زمانی که به صدا رو بیم چه به صدا رو بیده مجبورم با فاطمه بعد هم این فیلم تاثیر به صدا رو بود یه اصلا قبول نچید که دن بیای شاید با اون بس چی زده گیری بیای راده اینش میتونه میگم فعلا هیچی در مورد سی فاطمه حرف نزنیم فعلا هم سر درصدی رو با خدا جدی زن حامله و بیدیم و همچنین کاری میشه کسی که حامله میشه البته این آداره میداره های اولاد داشته بود دست شده یا تختصخیر داره چه دیوانه بود ولی بیننده خشو دینش بسیاری ما اگه چیزی استیش نگم فقط به خاطر خشید چون چه دونم واقعا چه شرایطی داره سیمینی خوام بی بیشتر ناراحتش کنم مریض بنا کاری دست ها من لا يتساعد ما غادي راح المزامة ما تقول راس ولا شيء خلنا قلت يلا راح نروح ما تصفيو يا زردو وسياو می‌داری؟ من تلفن برام اجازه بسوشو یه چه درست کتابیان سنون دردی کنیم نه خدیه؟ نه زمان تایزنی نه خدیه چیزی تیمه؟ مادر فربشی مادر فربشی مثل میام شاید داره کنید؟ نه مادر خودم تو خود قرار بیان رو ازگام بیاری مادر دوش که نیرمت ولی آرو خودم با مادر ایدیش؟ وسیله ورگی سیمارغا چیکار بیا سیده نه یادم نه زده نکنی بیاری مادر سکن در حضور حمزه خوش تو ازگامه لدیش؟ ازگامه لحلا چی بده بارونه و دستش خالی ایده بید باید پیچ نبرم خب میرسم بزر ایش نبا خوش بخواد دشو با خوش نه شما اگر دقیقا ندام چنه باید تو مزبوری بری خب مثل تو برمت من مثل تگام نیرمت من نرم برمت خوش بیار برت تا استن شاق به هم بینی دیار خشو دانه یه مجبور خوش ازگام بسر بوسر توش درست شد
مادر نه مرغ کافی نه چه جز کار من رفتم تو شاهدی مادر همزه از نامه نراوام دار بسافر بردار روزی بیای بگم پیلی خان تو خود شاهدی بله من نه پیلی خانمش نبیدمش دوستش خواهدش خواهمش من از بودی ساسی همه کار همزه به هی بزنم بکن هیچ نه از نظر من ارزش نداره وقت خسته کنی به خاطر همزه فقط دونه وقت کنه همون چیز اومه ایده رفت اومه رفیقم هیچ که رفیق نه سیسه روزه تنجش رفیق نی خانه برات سیسه روزه تنجش میاد رفیق یش نیرم یه خدا گذر آقا بسیم نخردیم جان تا هنزه بیا داتون مزبو بیرون ما قدام میرو به خاطر خوش حیوان گنادال بیزونه ها دونم هلا اینو هم جرمه هم بهترشه هم زودتر مثلا تخمرش به عملیان بله زوزه بوین او هوا سرده نیتره گناه داشت نایت چند تا دشن رفتن داخل خونه همسایه منی خونه شاید نمونو تخنان ماله شچی کنو اجا هر ناره بون کن بیار خدمه شما تمام گوشتی ندارم بعضی موقع شویل منو ریزی جمع این رو جه کنم رو بره باید سمینی برش بیا اون نگاه اون تحت یه خونه روزه؟ دستم بارون خرام نیبونه؟ اینا بارون خرام نیبونه داره بینم شاید زاین کاری پرده از میچرزم نه öyle bak sen bir مواصلات درامه جوری مواصلات الان همین الان چه و مادر قرده پیریزگاه بدیم نی باید میدونم بیار باید به بزنم قلمو یه خورده ای دوری هوا خوب باید سیمان خوش ما از اون سر که اولش شده ما با همین نمیزه ای سبی باسم من چاہتی بیار سر